سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ شبتون بخیر. من منوچهر هستم و این اولین ویدیو از پلیلیست ذهن طراحه و امروز میخوام فقط باهاتون صحبت بکنم در مورد اینکه این سری از ویدیوها چی هست و توش قراره که در مورد چی صحبت بکنیم. بچه ها، ذهن طراح یه سری از ویدیو هستش که ما فقط با هم دیگه صحبت میکنیم و خیلی دوست دارم که این ویدیو رو توی شب و قبل از خواب نگاهش بکنید. همینطور که میبینید یه تصویر تنگ و تاریکی هم داره و خیلی مناسب شب درستشون کردم. توی این ویدیوها بچه‌ها قرار نیستش که اصلا دستی به طراحی بزنیم، چیزی بکشیم و یا چیزی رو نگاه بکنیم، کاری رو نگاه بکنیم. قراره که با هم دیگه صحبت بکنیم. چرا این ویدیوها استارت خورده بچه ها؟ من خیلی فکر میکردم موقعی که آموزش میدادم به خیلی از هنرجوها. یکی از دغدغه هام همیشه این بوده که هنرجو بتونه آموزش رو درک کنه و طراحی رو درک کنه، در واقع یه جورایی ذهن طراح پیدا بکنه. مثلا همینم اسم این ویدیو شده ذهن طراح. خیلی اسم اومد توی ذهنم، خیلی کسا نظر پرسیدم، ولی خب در نهایت احساس کردم که این اسم مسماتره و بیشتر به موضوع این ویدیوها میخواد بخوره. ما صحبت میکنیم با هم دیگه در مورد اینکه چطور طراحی رو بهتر درک بکنیم، بهتر یاد بگیریم و در مورد هر چیزی که شما فکر بکنید در مورد طراحی، در مورد خیلی از جزئیات میخوایم به دقت در موردشون فقط صحبت کنیم. و پیشنهاد من باز هم تکرار میکنم اینه که حتما این ویدیوها رو توی شب نگاه بکنید. تایم این ویدیوها هم زیاد نیست، نهایتا دیگه 8 دقیقه 10 دقیقه خواهد بود و خیلی خوشحال میشم که برای ویدیوی بعدی نظر بدید و بگید که در مورد چی ویدیو بسازم و موضوعهای این ویدیوهای ذهن طراح در مورد چه چیزهایی باشه، چه چیزهایی براتون سواله. خب گفتم که امروز میخوام فقط در مورد این تولد ذهن طراح باهاتون صحبت بکنم و اینکه چطور میتونید از این ویدیوها حمایت بکنید. بچه‌ها ببینید زمان زیادی واقعا میگیره تولید این نوع از ویدیوهای آموزشی، اینکه واقعا یک محتوای آموزشی داره که به درد کسی بخوره و حداقل برای منی که یک کانالی و یا یک پیج توی اینستاگرام دارم که اسمشون رو آرت دیولپر گذاشتم و به معنی توسعه دهنده هنر هست، وقتی که دارم این اسم رو به یدک میکشم حداقل بتونم واقعا چیزی رو آموزش بدم، حداقل خیلی کوتاه، حتی خیلی کم بتونم مؤثر و مفید واقع بشم. حمایتی که شما میتونید بکنید اینه که ویدیو رو به اشتراک بذارید یا از ساده ترین کار شروع بکنید، لایکش بکنید، کامنت بذارید، نظر بدید، حتی اگر نظر منفی دارید، انتقادی دارید، اشتراک بذارید. کانال رو اگر توی یوتیوب وارد میشید حتما سابسکرایب کنید و توی این ویدیوهای کوتاه اگر تبلیغاتی چیزی میاد تحملش بکنید تا جایی که خودم میتونم. سعی میکنم که تبلیغاتی نداشته باشه تا جایی که دست منه و اینکه به دوستاتون پیشنهاد بدید ویدیوها رو برن ببینن، ویدیوها رو سعی کنید که کامل نگاه کنید. یکی از چیزهایی که اگر توی ویدیوهای یوتیوب من دیده باشید اینه که من هیچ وقت دوست ندارم که بگم بچه‌ها سابسکرایب کنید، نمیدونم دکمه زنگوله رو بزنید، لایک بذارید، کامنت بذارید و توی آموزش 1400 توی پلیلیست 1400 هم اگر وارد بشید فقط شما این موضوع رو توی اولین ویدیو میبینید که من میگم اگر مورد پسندتون بود لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. ولی دیگه نمیگم، دیگه تکرارش نمیکنم، چون احساس میکنم که هر کسی احساس کنه که این ویدیوها مفیده و اون طرف داره برای این ویدیوها زحمت میکشه حتما این کارا رو میکنه. توی این ویدیو هم، توی این سری از ویدیو هم به همین شکل
فقط توی همون اولین قسمتش که امروز باشه بهتون گفتم که اگر دیدید مفیده، اگر دیدید که جذابه، اگر جذاب نبود پیشنهاد بدید، انتقاد کنید، بگید که این کارو کن، اون کارو کن، تا ایشالله اون چیزی بشه که شما دوست داشته باشید و ازش حمایت بکنید و دیگر این جمله رو نخواهم گفت. ایشالله که دوست داشته باشید، ولی بهتون قول میدم خیلی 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 مطلبای مهمی رو اینجا صحبت بکنیم با هم دیگه. خیلی مطلبای مهمی، خیلی از ترفندها، خیلی از چیزهای خیلی ریزی که در مورد هنر طراحی است، در مورد هنر نقاشی هستش که در موردش صحبت نشده و فقط خیلی سرسری ویدیوهای خیلی کوچیکی ساخته شده، حرفای خیلی کوچیکی زده شده و چیزهای خیلی ساده آموزش داده شده که فقط دیده بشه. حالا ایشالله خودتون میبینید تو ویدیوهای بعدی که حرفای خیلی خیلی متفاوت تری خواهیم زد. بازم تکرار میکنم ویدیو رو سعی کنید قبل از خواب نگاهشون کنید. شبتون بخیر.